از اتریوم اگر بخوام شروع بکنیم از این جهت که ما حالا من خودم داخل کانالم یه تحلیلی از اتریوم گذاشتم. اون تحلیلی که گذاشتم خب اگر دیده باشید در واقع پیشفرض ما این بود که در واقع این سقفی که اینجا داشتیم، یعنی با این پیشفرض اومدیم با جلو که این کف در واقع برای ما این گلف هست و قیمت قراره یه جای فیکوت بکنه و بیاد زیر این کف رو بزنه و این سقف رو هم البته این گلف داشتیم، ولی گفتیم آقا این گلفی هست که این سقف، گفتیم این گلفی هست که در واقع حالا اینجا یه سکرت هم به ما داده، ولی این گلفی هست که توی این ویدیو گفتیم به احتمال زیاد اینجا فیکوتش انجام نشده و قیمت به ناحیه اف اوزونش نرسیده و بعد اومدیم ناحیه‌ای رو براش تعریف کردیم برای اف اوزون که در واقع اون ناحیه‌ای که در مورد صحبت کردیم گفتیم آقا این سکرت یه افل پشت سکرتی وجود داره دیگه. حالا من خیلی خلاصه میگم که سریع ازش عبور بکنیم. یه افل پشت سکرتی وجود داره که اینه، بعد این ور سواب شده بود، این افل پشت سکرتمون شده بود این، و خب بعد اینو اگر میدادیم جلو یه دونه آرس بالا داشت که اومدیم این رو گرفتیم به عنوان در واقع آرس بالامون و این هم به سمت جلو که دادیم توی این سقف قبلی که قیمت بهش برخورد کرده بود. با توجه به اینکه حالا قیمت در واقع ریجکت خوبی داشت از این ناحیه، ما فرض رو اونجا توی لایوی که بودیم برای این گذاشتیم که خب این سقف کد شده و قیمت قرار بیاد این کف ها رو بزن، ولی در ادامه طبق چیزی که انتظار داشتیم پیش نرفت. یعنی من توی همون ویدیو هم گفتم که اگر نیاز به آپدیت باشه حتما آپدیتش میکنم و خب اینو دوباره مجدد توضیح میدم. ببینید اینجا الان دوباره قیمت بعد از اینکه این به ناحیه ما برخورد کرد اومد به سمت پایین و خب از یه ناحیه‌ای دوباره مجدد به سمت بالا حرکت کرد و رفت یه سقف جدیدی به ما. حالا من اگر همین ناحیه در واقع آرسی که از سمت چپ داشتم رو به سمت جلو منتقل بکنم، خب این رو میبینیم که یه همچین کینکی هم در واقع اومده باز از این ور داستان ساخته شده که کینکی هست که در واقع خودش ساختار تامین نقدینگی داره، یعنی به این صورت که لو های، این لور لو و این هایر هایی که اینجا ایجاد شده و لور لویی که دوباره زده، یعنی این همچین ساختار تامین نقدینگی هم اینجا داریم. ما با فرض اینکه این کینک در واقع دوباره سواپ این افل پشت سکرتمون هست و در واقع اومده سیمتری اون رو تکمیل کرده اگر بخوایم پیش بریم و یه دونه شونه چپ اگر من بخوام برای این رسم بکنم، میبینیم که الان خب شونه چپش رو در واقع قیمت زده و این برای من در واقع دیگه این گلفه، یعنی اون سناریویی که توی اون ویدیو گفته بودم از این ناحیه احتمال داره قیمت بیاد پایین از زیر این کف ها رو بزنه دیگه فعلا نقد شده و خب الان باید نیاز به آپدیت داره. الان ما یه اینگولف این بالا داریم فعلا و میخوایم با این اینگولفمون در واقع یه ترید انجام. حالا این اینگولفی که انجام شده خب چیزی که به نظر میرسه یه ساختار تامین نقدینگی بوده که خب در واقع شونه چپش رفته و اینگولف شده. حالا اتفاق که میتونه بیفته یکی این که خب قیمت بیاد پشت کل کینک رو برای ما بزنه، چون فعلا شونه چپش رو زده و اصلا تضمینی نیست که فقط صرفا با زدن شونه چپش دیگه اون ریتریس شروع بشه و قیمت بیاد در واقع فیکوتش رو انجام بده. میتونه یه سقف دیگه بزنه در واقع پشت کل کینک رو بزنه و بعد ریتریسش رو انجام بده برای. ولی اتفاقی که افتاد ما اگر دوباره این رو به عنوان یک کینک در نظر بگیریم که حالا توی این تایم پایین یه خورده در واقع این شادوهایی که اینجا خورده یکم زشت هست، ولی خب اون ساختار تامین نقدینگی رو در واقع تشکیل داده و توی تایم بالا اون ساختار تامین نقدینگی رو برای ما داره که من اگر چارت رو برعکس بکنم به این صورت که اینجا در واقع یه نقدینگی تشکیل شده، اینجا یه اتفاقاتی افتاده، این ولف اتفاق افتاده رفته بالا قیمت به ساختار ساخته و اومده به سمت پایین و یه همچین ساختار تامین نقدینگی برای ما تشکیل شده. بعد از اینکه این ساختار تایید شده به سمت پایین، خب این کینک ما
در واقع یه دونه اینر داره. این اینرش رو خب ما از همین آرت پایینش استفاده کردم که اگر 1 ساعتش بکنیم، حالا البته توی 15 دقیقه بهتر معلوم میشه، کل کینک معلوم میشه. اینجا یه حاصل شکست یه کینکی وجود داره که قیمت رو هولد کرده و فرستاده پایین ترین کف رو برای ما زده. خب که از این برم اگر دقت بکنی فلیپسون خوبی هست. و توی در واقع پایین اومدن این کینکی که اینجا داریم میبینیم و من دورش باکس کشیدم اومده و در واقع سواب به همین آرس پایینمون شده. پس من این رو به عنوان در واقع همون اینرفلم در نظر گرفتم. حالا این اینرفل من چند باری هم قیمت رو هولد کرده. اگر دقت بفرمایید اینجا یه دور هولد کرده، اینجا یه دور هولد کرده و اینجا دوباره قیمت بعد از اینکه اون شونه چپ رو زده، شونه چپ سمت در واقع چپی که صحبت کردیم الان در موردش رو زده، اومده بالا و دوباره از داخل همین اینر در واقع برای ما هولد شده. قیمت برای یه ریجکتی شده به سمت بالا. حالا چیزی که فعلا میدونیم و الان برامون مشخصه اینه که این اینر تبدیل به یک سطح جعلی شده برای. پس اولین نکته که برای ما وجود داره اینه که اینر داره برای ما در واقع به عنوان یک سطح جعلی عمل میکنه، چون نقدینگی زیادی این زیر وجود داره. یه FVG داریم میبینیم این زیر و تعداد برخوردهایی که به این اینر انجام شده میتونه در واقع یه نقدینگی باشه. حالا اگر این اینگولف بالای ما حالا کارش تموم شده باشه، یعنی همین صرفا همون زدن اون شونه چپ سمت چپ، این شونه چپ که اینجا دیدیم، حالا اگر بیارتش این شونه چپی که اینجا دیدیم دیگه در واقع با همین کفایت بکنه برای این گلف، قیمت میتونه مثلا یه ساختار در واقع این گلف PA سکرت که دوباره از همون خط میشه استفاده کرد، خطشون یه چپ تا این بیخ بیاد و بیاد پایین فیکوتش رو انجام بده و بره. حالا برای فیکوتش صحبت میکنیم، ما 2 تا ناحیه دارم، ولی صرفا میخواستم در مورد ساختار این پیوت صحبت بکنم. اگرم این گلف کامل نشده باشه، این میتونه دوباره یه سکرت بشه، یعنی این چیزی که اینجا داریم میبینیم یه سکرت بشه بیاد بالا در واقع، بعد این گلف کامل بشه و بعد بیاد به سراغ در واقع فیکوتشی و ناحیه افوزونش. این اینری که اینجا داشتیم و این ناحیه که من از چپ داشتم، خب من اینا رو اینجوری اسم گذاری میکنم، به این میگم PHL. اینم اگر دقت بکنید اجرا بوده، یعنی دقیقا اومده داخل همون پاز اجرا شده. این پاز آبی رنگ آرس چپمون بود، این اجرا، و اینجا الان قیمت زیر اجرامون رو زده، یا این اوردر فلویی که اینجا در واقع روی این اینر شکل گرفته بود الان برای ما اینجا نقص شده توی این کف آخری که اینجا داریم میبینیم. خب پس این 2 تا حالت میتونه داشته باشه، یا این گلف باشه و قیمت همون در واقع از همین بالاها یه در واقع سکرت برای ما بسازه و بیاد برای پیکود، یا این که نه، قیمت سکرت ساخته دوباره میخواد یه سقف دیگه بزنه با توجه به شکل و شمایلی که این پیوت داره که البته خیلی هم بیراه نیست، بره یه سقف دیگه بزنه و این گلف رو کامل بکنه و بعد بیاد برای ریتریس و فیکوتی که داریم. و از طرف خب این در واقع خیلی شارپ هم اومده بالا دیگه. حالا توی تایم بالا که بهش نگاه میکنیم یه خورده بیشتر شبیه شکل و شمایلش به سکرت بودن و من فعلا اینجاها کاری نمی کنم، چون برای من خیلی پوزیشن در واقع ریسکی میتونه باشه سل خلاف جهتش، ولی صرفا نظاره‌گرم برای اینکه ببینم چه اتفاقی برای قیمت میفته و بعد بتونم حالا اگر حالا اینجاها ستاپ ترتمیزی بعد از در واقع روشن‌تر شدن داستان برام اتفاق افتاد، بتونم روی در واقع ناحیه‌ام در واقع ورودم رو انجام بدم برای سل، اونم با حجم خیلی کم. ولی صرفا بیشتر دوست دارم که ریتریس اتفاق بیفته و به بایش فکر بکنم که در جهت اون اسکیل بزرگترمون هم هست و خب معمولا ستاپ هایی که در جهت اون اسکیل بزرگتر اتفاق میفته میتونه در واقع منطقی تر باشه و درصد خطای پایین تری داشته باشه. حالا برای ناحیه اف او زونش خب من 2 تا پیشنهاد دارم، یعنی 2 تا ناحیه احتمالی دارم.
یکی این که ما صرفا فارغ از چپ بیایم از همین کینک استفاده بکنیم. ما داریم میگیم الان اتفاقی که افتاده اینو یک کینک ساختار تامین نقدینگی دیدیم، یک کینک دیدیم که ساختارش هم نشونتون دادم. اینجا الان شونه چپش خورده، یعنی قیمت وارد فضای NPL شده و هرچی داشته و نداشته رو دیگه این گلف کرده و الان قیمت میتونه توی این مسیر بالا اومدن روی این یه اورجین برجین بسازه و بره برای ما. یعنی آرس پایینش رو من اگر دقت کنید همین کینکی که RTP مون رو هولد کرده رو، این RTP بزرگی که اینجا شکل گرفته، یک کینک اینجا وجود داره که RTP رو هولد کرده، اینو به عنوان آرس پایین در واقع در نظر گرفتم و خب حالا اینو میتونیم به عنوان در واقع اورجین برجین ازش استفاده بکنیم که میشه توالی ادامه اوردر فلوی در واقع این کف. یعنی باید بیاد قیمت اینر رو تبدیل به نقدینگی بکنه، مثلا حالا یا سکرت کنه یا در واقع دیاموندش کنه و بعد بیاد اینجا و حرکت بکنه به سمت ناحیه بعدی که داشتیم و توی ویدیو قبلا در موردش صحبت کردیم. پس این اولین ناحیه که میتونه داشته باشه. ببخشید الان آقا فردوس صدای من هست؟ بله صدا خوب. عذر میخوام ببخش. خواهش می‌کنم. خب پس این میتونه در واقع اولین ناحیه اون باشه که در واقع اورجین این که سمت چپمون هست و بعد دوباره قیمت بره به سمت بالا. یه احتمال دیگه هم که وجود داره اینه که قیمت در واقع بعد از این گلفی که حالا اینجا تکمیل میکنه و به سمت پایین ریتریس میده کل این رو تبدیل به نقدینگی بکنه برام. یعنی این بشه من برعکسش بکنم چارت رو، چون از این جهت دارم میگم که یکم شکل و شمایلش هم، یعنی یکم قیافه داستان هم برای من شبیه به نقدینگی هست. تعداد شادوهایی که کنار هم خورده یکم به شبیه به نقدینگی هست و بعد بیاد از لول در واقع پایین تری که وجود داره براش در واقع ادامه بایش رو به سمت بالا بره که اون لول بعدی همین FL فلیپسونمون هست که خب اینجا داریم میبینیم واکنش های خیلی خوبی داشته هر دو طرفی داستان و بکنم این صدا FL. قطع شد. الان صدامون هست؟ بله الان خوب. من فکر میکنم این الان بیاد واسه دایموند کردنش. آره ممکنه سکرت باشه و بیاد دایموند کنه. میگم اینجا زیاد کارش ندارم الان، فقط صرفا میخوام روی این دوتا ناحیه خریدم تمرکز بکنم که بعد از اینکه قیمت بهش رسید ببینم واکنش چیه. با درصد احتمال بیشتر این بالایی، ولی خب این ناحیه رو هم زیر نظر دارم که ممکنه همینجا اورژین برجینش رو انجام بده و دیگه عجله داشته باشه برای رفتن و همینجا کارشو بکنه. پس این رو هم زیر نظر دارم، ولی یه خورده ریسکیه به خاطر این در واقع شکل و شمایل این تیمی که اینجا ساخته شده و شبیه به نقدینگی هست. میتونه در واقع یعنی این کار رو هم بکنه، یعنی یه ساختار تامین نقدینگی برای ما بسازه. از طرفی نگاه کنید یه دونه خط روندم اگر از این کف من رسم بکنم یه چیزی میشه حوالی این ناحیه پایینمون که حالا در مورد این ناحیه پایین بعدا مجدد آپدیت میکنیم و صحبت میکنیم. ولی صرفا فعلا داستانی که داریم
اینه که الان یه اینگولف داریم ممکنه دیاموند بشه، بعد 2 تا ناحی هم برای خرید داریم که میخوایم روشون تمرکز بکنیم برای در واقع ریسک روی معامله باز. من حالا 4 تا برعکس کردم. این حالا در مورد اتریوم. در مورد بیت کوین که فعلا نظر خاصی ندارم، حقیقتا اصلا دیتایی نداره برای من در واقع بخوام در موردش صحبت بکنم در چپ. و اگر موافقین بریم سراغ چارت دیگه. اگر نکته‌ای هست روی این اتریوم بفرمایید، اگر نه بریم سراغ چارت دیگه. نه منم فکر میکنم نظرم با شما یکیه. میتونیم بریم روی یورو که موافق باشیم. بله بله اوکی. خب من چارت یورو رو بیارم، بریم تایم فریم بالا. خب یورو ببینید در واقع من باکس اضافه پاک کنم که خلوت شه یکم. اینا هم که فعلا دیگه کارشون نداریم، خیلی دور شد. ببینید یورو رو حالا ما من یه خیلی ناحیه بایسون داشتیم. آره خیلی سریع اگه بخوام فلش بک بزنم آقا فردوس، ببینید ما برای یورو اینجوری داستان رو چیده بودیم که حالا این پیچل این اجرا طبق چیزی که حالا یا اورجین بورجین یه اینری برای این فاز پیچلمون مشخص کرده بودیم که این بود که این اینر رو که من به سمت جلو میدادن، اینجا در واقع این کینک برای من تبدیل به سواب شده بود، یعنی از داخل حالت اورجین بورجین سواپش کرده بود. اجرای سفارشش رو که میدم به سمت جلو، یعنی آرس پایین همین کینک رو میدم به سمت جلو، میبینیم که اینجا این گل شده. این پی ای بوده، یعنی این در واقع نقدینگی، کل این داستان نقدینگی ما هست. اینجا زیرش خدشین کشیدم پی ای بوده، اینجا رفته در واقع روی همون ناحیه که از چپ این گل شده در واقع سکرت رو به ما داده. و علت شارپ بودن این حرکت هم همین بود که قیمتی که خیلی شارپ داشت میومد و هیچ در واقع ریتریس درست حسابی به ما نداد توی مسیر که بتونیم وارد بشیم و ستاپ خاصی شکل نگرفت. پس این لگ رو لگ سکرت میبینم، این سقف سکرت میبینم، این چپ سقف قبلیش رو این گفت میبینم و الان دنبال اف اوش هستم. اف اوش رو هم که خب بارها قبلا در موردش صحبت کردیم، در واقع کینکمون این هست از چپ که اینجا حالا اختیارش مشخصه و یه دی پی خب ترتمیزی که اینجا شکل گرفته و این ناحیه‌ای هست که میخوام قیمت در نهایت بهش برسه و اینجاها دنبال پوزیشن های خریدمون باشیم برای اینکه قیمت ریورس کنه و به چرخه به سمت بالا و فیکوتش رو انجام بده. و در واقع من برعکس بکنم چارت رو، در واقع به این صورت که ساختار برای ما بسازه اینجا یه این گل، این پیه، این سکرت، یه کنکن بزرگ ایجاد بشه، این فیکوت و یه ساختار تامین نقدینگی در واقع بزرگ برای ما اینجا تکمیل بشه. یک کینک بزرگ انتظار داریم که اینجا ساخته بشه. پس یورو رو فعلا در واقع جهت اصلیش رو در فریم بالا همچنان فعل میبینیم تا رسیدن به این کینک ناحیه دی پی که صحبت کردیم. حالا اتفاقی که افتاده چیه؟ الان در واقع این کینکمون کامل شد، این پی ای سکرتی که اینجا داشتیم تکمیل شد. این یه ساختار، خودش یه ساختار تامین نقدینگی هست از نوع کنکن. دوباره اینجا ما این گلف داشتیم، اینجا پی ای داشتیم، اینجا سکرت داشتیم، اینجا فیکوت یا همون سکرت در واقع تایم بالامون رو داشتیم و بعد الان قیمت اومده کفش رو زد کفش رو زده میخوام و این کینک رو تکمیل کرده. از اونجایی که اینجا همچنان اتفاق خاصی نیفتاده و کل این کینک برای ما اختیار هست و خب ما یه این گلف داشتیم از چپ که مربوط به این ساختار بوده که اینجا تریس عمیقش انجام شده و صرفا دیگه اینجاها چیز دیگری وجود ندارد در چپ تا همین ناحیه پایینمون. پس صرفا هر برگشتی به سمت بالا برای من در واقع طبق قوانین LFT به نشانه PA هست و خب زمانی که من با PA مواجه میشم، یعنی قیمت داره از PA برای من ریتریس میده به سمت بالا،
چیزی که من انتظار دارم، اولین چیزی که ذهنم میره به سمتش اینه که اینر این کینک بزرگ من کار بکنه. این کینکی که گفتم الان تکمیل شده، اینرش کار بکنه. یعنی الان قیمت در حال به نظرم تکمیل دهانه این کینک هست. خب اینر این کجا هست؟ اینرش اگه دقت بکنید یه دونه FL داریم اینجا که حالا میشه گفت RTP رو هولد کرده و حاصل شکست هست. این ور سواب شده، این FL نیو FL مون هست و اینجا سکرت شده، رفته سقف زده و ریخته و این FL پشت سکرت ما هست که هولد قیمت رو هم داشته. من جای درست این رو مشخص کردم که حالا بریم با هم ببینیم خیلی سریع. یه دونه لستریک داره، خب خیلی واضحه. من اینو به دلیل حالا برخوردهایی که توی جلوترم میبینیم ازش ناحیه خوبی دیدم. این همون لستریک هست، ناحیه خاکستری رنگ که اگر دقت بفرمایید اینجا هولد کرده قیمت رو. این ور این گلفش به ما یه هانت خارجی داده. اینجا بعد از اینکه این گلف شده رفته قیمت یه ساختار برای ما ساخته. پس اینا تماما در واقع تاییدیه اون ناحیه ما هست و خب توی مسیرم میشه گفت فلیپسون خوبی بوده. این جای درسته که میدم به سمت جلو. میبینیم که اینجا این کینگ روی اون جای درست سمت چپمون ساخته شده و این رو من به عنوان اولین ناحیه سلتونش دارم و به عنوان DP دارم که احتمال میدم قیمت مثلا حالا خودش رو برسونه به این ناحیه و از اینجا دوباره سل بشه برای تشکیل دهانه در واقع این کینگ و رسوندن خودش به این در واقع زیر این نقدینگی و FTR. پس اینجا اولین ناحیه‌ای هست که به مد نظرم هست. خب یه ناحیه دیگه هم که داریم که اگر این ناحیه همون فیل شد، ما یه دونه FL اینجا داریم. اگر دقت بفرمایید این کینگ یه فلگ لیمیتی هست که حاصل شکست سواپ این کینگ که اصلا اتفاقا این گلف و این ریتریس عمیقی که اینجا اتفاق افتاده بعد از زدن این سقف، یعنی شما فرض بر این بگیرید این FL تشکیل شده، هولد کرده، رفته رسیده حالا به این گلف، یعنی یه کاری انجام داده در اسکیل بزرگ و بعد زیر این FL که خورده دیگه تبدیل به PA شده و از این ور دیگه قیمت سقف جدیدی نزده. پس این ریتریس به دلیل این گلف این FL بوده و ببخشید و این FL مهمی هست. حالا این FLی بوده است که QMش برای ما یه دور ایگنور شده دیگه اگه دقت بکنید. یعنی اینجا که قیمت زیرش رو زده برگشته بالا و QMش ایگنور شده، رفته LS گرفته به خاطر اینکه این سقفمون این گلف بوده. حالا میتونه در درجه دوم بعد از اینکه قیمت دیگه حالا زیر این سکت این گلف رو زده بیاد و QM این هم کار بکنه. یعنی ناحیه بعدی که میتونیم داشته باشیم این در واقع آرسته در ایگنور شده سمت چپ. حالا یه لول بالاتر میشه دیگه، یعنی میشه محدودش اینجا. ولی فعلا من چون این کف رو PA دارم فرضم رو برای میذارم که همین اینر بخواد کار بکنه و این کینک بخواد کار بکنه. هرچند سعی میکنم که استاپم رو مثلا یه خورده دست دلبازتر پشت این بذارم. یعنی اگر بخوام این سل رو بگیرم و متقاعد بشم، ورودم که میشه روی همین کینک DP، استاپم میشه پشت این خود این فلگ لیمیت و تارگت من میشه زیر این نقدینگی که هلوش 1.6.5-7 رو داره برای ما و میصرفه ریسک ریواردش. پس اینم اینجاها کاریش ندارم، منتظرم بیاد بالا چون الان فعلا شکل و شمایل خوبی هم نداره تو تایم پایین و اصلا به نظرم به صلاح هم نیست که بخوایم زیاد روی تایم پایینش فکر بکنیم و حالا دنبال ستاپ باشیم. و صبر میکنم که بیاد پشت این اختیار هایی که داریم اینجا میبینیم و رسیدن به این حالا کینکی که DP هست. این هم که اختیار ما و نقدینگی ما هستش. اختیار. خب اینم از یورو. فعلا اینو سلمون دارم و حالا اون ناحیه QM سمت چپی که گفتم و اگر دقت بفرمایید یک خط روند اینجا بکشیم، این کینک هم میشه گره شکست خط روند
که من اینو هم اگر از چپ به سمت جلو بدم، یا کنید از چپ اگر من بخوام برای این یه آرس پیدا بکنم، در ظاهر همینه دیگه آرسمون. این فلگرمیت بوده که هولد کرده فرستاده بالاترین سقف زده. ولی خب من اگر این تایم پایین که دیدم جالب بود، یه خط بکشم از این سقف قبلیش به سمت جلو منتقل بکنم، اینجا رو کات کنم بریم پایین، یکم فرق میکنه داستان. یک ساعتش که بکنم که اون وقت میشه این پایینی که تو تایم بالا مشخص نبود، واضح نبود زیاد. این میشه در واقع آرسمون که من اونو اگر بکشم بدم جلو، دیگه این کینک برای من دیفی شده. یعنی نگاه کنید اونو بدم جلو، این گره شکست خط روندی که گفتم و این حالا ناحیه داخلی که اینجا صحبت کردیم، این دیگه برای ما دیپی شده و اینجاها میتونه دیگه در واقع روی این کینک ناحیه سیفی باشه برای سل مجدد و اینکه قیمت بیاد به سمت هانت این نقدینگی و رسیدن به اون ناحیه پاییزون تایم بالا. من اینا رو پاک میکنم، باکس اضافه رو پاک میکنم و این دوتا باکس رو نگه می‌دارم. اینم از حالا یورو و فعلا ناحیه سلزونی که من انتظار دارم پشت این اختیار اتفاق بیفته. شما اگر حالا کامنتی نظری چیزی در مورد یورو دارید بفرمایید. من فکر میکنم در تضاد با پوند باشه، به خاطر اینکه من یه ناحیه باید داشتم روی پوند و در واقع فکر میکنم آخرین کفی بود که من برای پوند میتونستم داشته باشم. حالا اگر که بریم روی چارت من میتونم نشون بدم. اوکی پیدا من پس این ویدیو رو اگر میشه این زوم رو چون تایمش داره تمام میشه تمامش کنیم، بریم روی زوم دیگه یه لینک دیگه در مورد پوندم صحبت. باشه. مرسی.